تخارب. افغانستان در میان ما جلادی بود به نام دنیا، مادری بود به نام افغانستان که هیچ وقت ندید فرزندهایش خوش و خرم به دور یک دسترخوان. اجنبی ها با یک صدا می خواندند گیتاری به اسم کلاش کلگی دست به دعا که خدا بزرگ است. ولی حتی خدا هم معجزه‌ای نداشت. مرمی های تانک و مرمی های راکت به مثل باران بروی خانه ها بود. قلب ها سراسیمه و فکر مردن، شادی ها دور و دور به ناک و جواد بود. هیچ خدایی ندید حال ما را، شاید ملک ما ملک بی خدا بود. ما بودیم عاشقای مجنون، واژه خوشبختی ما یار بی وفا بود. ما دیدم به چشم سر مادری که طفل خود سودا میکرد به ارتش نان شب. ما مردی را دیدم که در بین دود انفجار همسر خود صدا میکرد عشق ما دیدم به چشم سر او جوانی کاکای را که در بین شهر آتیش جان شه. ما دیدم تاریکی دختری را دیدم که از سر خندش به او میگفتم فاحشه. کوچه های خاکی، دیوارهای پرخون، مغزهای زنگ زده با چشم زار افشون. به نام دین گفتن که خدایشان گفته بسته باشه مکتب و پنتون. به دنیا آمدم دور برم جنگ بود، لالایی شم صدای تفنگ بود. هرچه غصه بود با ما هماهنگ بود، هرچه خستنگ بود وفای لنگ بود. هموطن نکن نسل جدید خراب، سهم تفرقه را به او نکن تدریج. هموطن ما و تو هم خدایی داریم، شاید روز خوب ما هم باشه نزدیک. دست ما بگیر بریم سمت بامیان رو از نزدیک ببینیم. دست ما بگیر بریم سمت پنشیر، دست جهیم به دره پنشیر بشینیم. استشمام نکنه بینی بوی جنگ را بریم میله به پل سرخ مزار. به نام این قومیت چیزی نباشد بچشیم شیرینی انار قندهار، بدون هیچ استرس دست یار بگیریم. سرسبزی فصل بهار را ببینیم، با هم سر یک دسترخوان بشینیم. امیدوار هستم آبادی افغانستان را ببینیم هموطن.